هیچ وقت نباید امت اسلامی و جامعه اسلامی ماجرای عاشورا را به عنوان یک درس، به عنوان یک عبرت، به عنوان یک پرچم هدایت از نظر دور بدارد. قطعاً اسلام زنده به عاشورا و حسین ابن علی علیه السلام همونطور که فرمود و علم حسین. بنابراین معنا یعنی دین من، ادامه راه من به وسیله حسین علیه السلام. این حوادث خیلی سنگینه، خیلی تلخه، خیلی سخته، اما اون چه که در تحمل این حوادث تلخ و سخت مترتب شد آنچنان بزرگ است که تحمل این حوادث سخت را در کسی مثل حسین ابن علی علیه السلام و یاران او آسان زینب کبری سلام الله علیها در بازار کوفه اون شیء عظیم را ایراد کرد. وقتی که در مبارک این نیزه بودند و دختر علی را اسیر بودند و آجری را از نزدیک لمس کردن، تماشیدن، مردم زجه کردن و گریه کردن. این را اکنون گریه میکنید، گریهتون تمامی نداشته باشه. بعد فرمود شما مثل کسی هستید که خشمها را و خنده ها را با لذت می‌ریسد و نخ می‌کند. بعد از آن که این نخها آماده شد دوباره شروع می‌کند نخها را از نو باز می‌کند، خنده می‌کند. شما نخهای رشته خود را خنده کردید. اگر یک بیماری وجود دارد که می‌تواند جامعه ای را که در رأسش کسی مثل پیغمبر اسلام و امیرالمؤمنین بوده است در ظرف چند ده سال به اون وضعیت برساند، این بیماری خطرناکی ما هم باید از این بیماری بترسیم. اون جامعه رو پیغمبر ساخته بود، بعد از مدت چند سال به اون وضع دچار شد. این جامعه ما خیلی باید مواظب باشد که به اون بیماری دچار نشود. عبرت اینجاست. ابن زیاد به شریح قاضی گفتش که برو ببین هانی زنده است، برو به اینا بگو زنده است. شریح آمد دید که هانی ابن عروه زنده است اما مجروح است. شاید اگر شریح همین یک کار را انجام میداد تاریخ عوض میشد. اگر شریح میرفت به مردم میگفت مردم بله هانی زنده است اما توی زندان است و عبیدالله قصد داره او رو بکشه، اونا میریختن، هانی را نجات میدادن، با نجات هانی روحیه پیدا میکردن، عبیدالله رو میگرفتن یا میکشتن یا میفرستادن میرفت کوفه، میشد مال امام حسین. یه واقعه کربلا اصلا اتفاق نمیافتاد. اگر واقعه کربلا اتفاق نمیافتاد یعنی امام حسین به حکومت میرسید. این حکومت اگر 6 ماه هم طول میکشید برای تاریخ برکات زیادی داشت. در این زیارات و کلماتی که از ائمه علیهم السلام راجع به ابوالفضل العباس رسیده است روی دو جمله تاکید شده است، یکی بصیرت، یکی وفا. خب همه اینها صاحبان بصیرت بودند، اما این بصیرت را بیشتر نشون داد که در روز تاسوعا مثل امروز عصری، یعنی آمدن به او پیشنهاد تسلیم و امان نامه کردن، گفتن تو رو ما امان میدیم. اون چنون برخورد مردانه و جوان مردانه ای کرد که دشمن را پشیمان کرد. من از حسین جدا بشم، وای بر شما، اف بر شما و امان نامه شما.